рихард вагнер бастакори машҳури ҷаҳонӣ мегӯяд дӯст намедорам нафаронеро ки ҳангоми гӯш кардани як тарона мегӯянд ин суруд кайҳо кӯҳна шудааст. Не, суруди хуб ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешавад. баръакс, баъд аз оне ки сол то сол онро бозхонӣ мекунанд он машҳуртар мешавад, ба монанди суруде ки имрӯз дар барнома атрофаш ҳарф мезанем. дуруд ба шумо бинандагони телевизиони Сафина. имшаб шаби тобистон биби райҳон мураматун. бозор ба қайла арзон, биби райҳон мураматун. чои талха дам карда биби райҳон мураматун. даъват кунед хонатон, биби райҳон мураматун. ин суруд таърихи 29 сола дорад. хосият ортиқова ва қобилҷон зарипов ин сурудро дар шакли бадеҳа пешниҳод карданд. аслан ин як суруди мардумӣ буд ва онро як нафар месароид, вале бо тағйироту иловаҳо ворид кардан дар матни шеър ин суруд бадеҳа шуд. хуб маълумоти мухтасар атрофи таърихи тавлиди ана ҳамин тарона. شب شبی تابستان بیبی ریحان مرمتون بازار با خیلی ارزان بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خونتون بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خونتون بیبی ریحان مرمتون. سرودی بابا رحمان بیبی ریحان این یک همان سالی که پیش بود، نمیدونم سالی 89 بود 90 بود. یک شاگردم که امروز ارکه یک حافظه معروف است، همه میشناسند، آرزوگل خوجامова. وقتی که همون سالی که از دیها آمد به نزد من و در فیلارمونی دولتی تاجیکستان همراه گرفتم، همراه کمتر کار کردیم. و وقتی که من یک بدیهه میگفتم و گفت که اپا یک همین سرودی بیبی ریحان هست، همدیهگان همین سرود میخوانند، یکی با روایتی که زبان زده است. همینا میتوانیم که من گرفته یگان نویگری دراریم. و من گفتم یک بار خوان کنیم، من گوش کنم. بعد خواندم یک روبایی خواند به مانند همین امشب شبی تابستان بیبی ریحان مرمتون بازار به خیلی ارزان بیبی ریحان مرمتون. یکی همین مرمتونه من خودم خطی کردگی همین شعر با و فقط بیبی ریحان بدگی و گرفتم. همینا من همین خیلی که آهنگش هم خیلی خودش اومد، همین آهنگ وای کردیم، ساختیم یک آهنگ خوشرو کرده و من گفتم انا میرم من بدیهه میکنم، باید بدیهه کنم و در جستجوی روبایت‌ها شدیم. بعد از خلق گرفتیم متنش اکنون نمیدونم خطا نکنم خلقی نگه خودشم گردانم متنش خلقی نگه آهنگ خواستی درفشانی. وقتی که در انسمبل جوانی کار میکردم همون وقت خواستم که همینا من خودم یک اینجا آوازی زنانه بدم. خواستم که با همون برادرها همکسبا همین سروده خوانیم، همکسه خوانیم مثل بدیهه. همینا تیار کردیم در همون انسمبل، آهنگش هم ساختیم، تیار کردیم و برای اون که بدیهه شود اینجا که بیبی ریحان بود من فکر کردم که اکنون زنکا مراجعت کنن چی گویم و یا بیبی ریحان میگویم ما باید که چی گویم با بابا رحمانش من خودم بافتم. همین باید به قطعی کردم آمد یک عجایب شد. گلا بردم به بازار بابا رحمان مرمتون خریدیم دشوار بابا رحمان مرمتون گلا بردم به بازار بابا رحمان مرمتون خریدیم دشوار بابا رحمان
مرمتون گوشوار در گوش کردم بابا رحمان مرمتون شمای بهوش کردم بابا رحمان مرمتون و یک خواندیم که یک بدیهی بسیار خوشرو برآمد و گفتیم رفته کن خانه رادیو ثبت میکنیم. خانه رادیو رفتیم، همه کسا باید که ارزگل هم میخوان، من هم میخوندم. جا که سید میرزا بودن، سید میرزا نارزیوف، قربان جان صادقوف، همراه همه قابل جان ظریفوف، باید که 5 کسا همینا میخوندیم. ما خانه رادیو برفتیم، وقت گرفتیم. آن وقتا بسیار مشکل بود وقت گرفتم خانه رادیو با ثبت کردم. بعد وقت گرفتیم، یکی همین برادران نامدن. من در همونجا انتظار شده نشستم، نامدن. و قابل جان که به همون ناحیه عینی سفر کردگی بود، برای عیادت مادرش به نزد مادرش رفتگی بود. من گفتم که ما امروز ثبت داریم، طریق تلفن زنگ زدیم. همین قابل جان از خود عینی با واسطه سمرقند سمالیات قطع رسیده اومد خانه رادیو. با دیگران آمدن، با ما گفتیم خیلی دیگران آمدن بیتون وقت ما بیهوده نرود. با قابل جان که همراه همینا خواندیم ما 2 کسا. خاص ثبت کردیم. همونجا یک ناله آوازی من یک با هویم خودش به چسبیدگی هویم از نمینم مانده شدی که بودم از حق خوانده منه در دید مردم جا شد. تا امروزه من بابا رحمان هنرمند مردمی جمهوری تاجیکستان خواستی زرافشانی اپی عزیزم بیبی ریحان. اینه بینید که چندین سالا شد. حالی که اگر من 2 کسا هر دمه در شهر بینم یا در کنسرت هایی که در سفرها می شود، در تمام همین ناحیه ها می شود، البته همراه بیبی ریحان و بابا رحمان می خوانیم. هرچند که این سرود بدیه است، ولی هستند نوارهایی که در آنجا بابا رحمان همین سرود رو به بیبی ریحان میخواند. امشب شبی تابستون بیبی ریحان مرمتون بازار به خیلی ارزون بیبی ریحان. خودم علیه خواندم. من وقتی که مردم طلب کردن من خواندم. من گفتم همونجا یک چیزی گفتگیم بیبی ریحان تو در پایتخت، بابا رحمان در خوجان. دیگه به همین هم تهنه اونکسام تهنه خواندگیان چند جا با جایش دیگه است در کنسرت و به منم همراه دیگه کسا خواندگیان. خواهش کردن منم فقط سرچش میگم که افسوس که بابا رحمان همراه من نیستن، لیکن من خیلی همون ویش از نام بابا رحمان هم میخوانم میگم برای شما و خونده میتیم همونجا. شده است که علاقیدیم خونده گستیم. سرودی که از خلق است همیشه با خلق میموند. سال قبل همین سرود رو 2 هنرمند جوان غالب جان یوسفوف و مریم بانو هم سراییدند. البته که به تغییرات نمی شود، آنها نیز با تکمیل زمانوی و با نماهنگ یعنی با کلیپ کنسرت همین سرود رو به دوستدارانش بار دیگر پیشنهاد کردند. امشب شبی تابستون بیبی ریحان مرمتون بازار به خیلی ارزان بیبی ریحان مرمتون امشب شبی تابستون بیبی ریحان مرمتون بازار به خیلی ارزان بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خانه‌تون بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خانه‌تون بیبی ریحان. بعد ما غالب جان یوسفوف در شهر خوجان و یا من به زنگ زدن و گفتن که من سرود نگینه ها را خوانم، استاد اجازت میدید سرودتون خوانم؟ گفتم من گفتم راضی شدم، لیکن درباره این سرود
و یا من به گپ نزدم خیال کردن و یا ممکن بودن که یکان سروده خلقی باشد و اجازت نپرسیدن گرفتن همراه مریم باروک خواندن لیکن و یا کمتر همون لحجه طرفی خوجنده همین داخل کردگی دیگه گوش کردم خیلی کن به طرز زمانوی به طرز خداشا خوندگی هم خیلی اونها هم مردم قبول کرد هم در دل دیدی مردم جا شد که آنها گرفته خوندن همین شعری که در دل مردم جا می شود و من بسیار خرسندم که همین شعری که ما خوندیم دیگه کسم گرفته می خوندن گل بردم با بازار بابا رحمان مرمتون خریدم دو گوشوار بابا رحمان مرمتون گل بردم با بازار بابا رحمان مرمتون خریدم دو گوشوار بابا رحمان مرمتون گوشوار در گوش کردم بابا رحمان مرمتان شمای بیهوش کردم بابا رحمان مرمتون گوشوار در گوش کردم بابا رحمان مرمتان همه را بیهوش کردم بابا رحمان مرمتون اینجا اساسا لحجه زرافشانی قطعی مرمتون میشد مرمتون میگم اما یا مرمتون بوده کم ترکک همین چیزا کاسته کردگی وقتی که مرمتون میگید برای یک کس میگوید اما درد دلتونه برای یک کس مرمتون این برای همه جمع برای جمعی هم یا مرمتون میگوید یعنی که به فکر من مرمتونش غلط هم مرمتونش تغریش هم دیدم مرمتونش تغری میبرد برای من هم مرمتون اقسم مرمت بینید من امشب شبی تابستون بی ریحان مرمتون تمام همه هنرمندای و ناحیه ها میخونن روزه کنسرتاشو با میخونن ما خودمون در همین ناحیه عینی بودیم اونجا هنرمندای ناحیه خواندگی هستن این سروده در ناحیه ظفرآباد بودیم هنرمندای اونجا خواندگی هستن همشون میخونن همین سروده بود من چند بار زنگ زدم میگویم همین بیتوش چی خیلی بود گفتم من گم میزنم نوشته میگیرن در برنامه کنسرتش استفاده میبرن با یک بینه یک آهنگ کوهستانی بر اومده آهنگ کوهستانی که همین اپیم همین کار کرده همین شیرینی هاشی گفتن که در دل دیدی هم بدخشانی جا شدگی هم خطلانی هم زرافشانی نمایون کردید بابا رحمان مرمتون جگر نبیریون کردید بابا رحمان مرمتون خطون نمایون کردید بابا رحمان مرمتون جگر نبیریون کردید بابا رحمان مرمتون یک بار همین بین خلق با هم خیلی محبوبیت شد محبوبیت پیدا کرد این بدهی بابا رحمان بی ریحان و بسیار هم شیرین صدا داد برای اینکه آوازی قابل جان هم یک آوازی شیرداری خیلی به درد است تیز به دل مردم جا میگیرد و دو کسه همین باید تولید کردیم بدهی بابا رحمان بی ریحان و همون وقتا هم قابل جان هم میدیدن در وقتی که ما ثبت کردیم و مردم گوش کردن و بعد هم در کنسرت ها برآمد کردیم و مردم همه قابل جان نامشون بابا رحمان میگفتن قابل جان ظریف افنیه انا با اکی بابا رحمان و انا اکی بابا رحمان همون بی ریحان بودیم бинандагони азиз агар аз барномаи мо дар бораи бадеҳаи биби райҳон ба худ каме ҳам маълумот гирифта бошед пас мо хушҳолем дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад бо шабакаи мо бимонед зеро ки дар пеш шуморо барномаҳои боз ҳам ҷолибу диданӣ интизоранд хайр то ҳафтаи дигар
ماهی تابستان بیبی ریحان مرمتون بازار به خیلی ارزان بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خونتون بیبی ریحان مرمتون چای تلخ دم کرده بیبی ریحان مرمتون تکلیف کنید خونتون بیبی ریحان مرمتون گلا بردم به بازار بابا رحمان مرمتون خریدیم دشوار بابا رحمان مرمتون گلا بردم به بازار بابا رحمان مرمتون خریدیم دشوار بابا رحمان مرمتون دشوار در گوش کردم بابا رحمان مرمتون شمای بهوش کردم بابا رحمان مرمتون دشوار در گوش کردم بابا رحمان مرمتون شمای بهوش کردم بابا رحمان مرمتون رفتم تگی دلانه بیبی ریحان مرمتون دیدم ماهی تابانه بیبی ریحان مرمتون زلفاش زده شانه بیبی ریحان مرمتون عاشقم سوزانه بیبی ریحان مرمتون زلفاش زده شانه بیبی ریحان مرمتون عاشقم سوزانه بیبی ریحان مرمتون خطون نمایون کردید بابا رحمان مرمتون جگر بیرون کردید بابا رحمان مرمتون خطون نمایون کردید بابا رحمان مرمتون جگر بیرون کردید بابا رحمان مرمتون مرا چه گریون کردید بابا رحمان مرمتون دلک بیرون کردید بابا رحمان مرمتون مرا چه گریون کردید بابا رحمان مرمتون دلک بیرون کردید بابا رحمان مرمتون بابا رحمان مرمتون مرمتون بیبی ریحان بابا رحمان مرمتون مرمتون بیبی ریحان بابا رحمان بیبی ریحان بابا رحمان بیبی ریحان بابا رحمان بیبی ریحان بابا